بسم الله الرحمن الرحیم. عرض سلام و ادب دارم خدمت دانشجویان عزیز دانشگاه جامی، مخصوصا دانشجویان سمستر چهارم پانزه حقوق و علوم سیاسی. شما عزیزان خوش آمدید میگم به اولین جلسه مضمون انگلیسی که به صورت آنلاین خدمت شما تدریس میشه. از شما به عنوان اولین خواهش می است که در این شرایط بعد کرونا و وضعیت دشواری که عاید کشور ما و تمام جهان شده، خود از کرونا مسئول نگه دارین و در خانه ها خوب بمانین و مکررن روی نکات بهداشتی فردی خود توجه داشته باشین تا خدای نکرده هیچ کدام از شما مصاب به کرونا نشین و باز ما شما مجال ازیر پیدا بکنیم که به صورت فیزیکی و حضوری در دانشگاه هم دیگر ملاقات بکنیم و درس‌ها رو پی بگیریم. مضمونی که قرار ما و شما به صورت آنلاین بخونیم همونطور که گفتم مضمون انگلیسی هست. استاد شما محمد صادق اکبری. تعداد کردیتی که ما و شما به صورت آنلاین میخوانیم 2 کردیت و هدف از درس ما این است که students should be able to read and write the legal English books perfectly and memorize the vocabularies. شاگردان باید این توانایی را حاصل بکنن که بخوانند و بنویسن انگلیسی حقوقی به صورت کامل and memorize the vocabularies و دامنه لغات حفظ بکنن که همانا یکی از ضروری ترین بخش ها می باشه. منبعی که ما و شما درس خود پیش میگیریم منبع قبلیه، یعنی لگل انگلیش و کتاب دوم هست و سمستری که شما عزیزان در او قرار دارین سمستر چهارم هست. طبقی که در جریان هفته اوله و درس اوله و عنوانی هست Proceedings before trial، اجراعات قبل از محاکمه. یعنی چی اجراعاتی در قسمت یک متهم صورت میگیره قبل از اینکه محاکمه بشه. چپتر 8 چپتر 8 که از کتاب ما دقیقا میشه صفحه 54. Activities فعالیت برای شاگردان should learn the translation of the passage، باید ای که ترجمه متن یاد بگیرن and memorize the vocabulary of chapter 8 و امو چپتر 8 لغاتی رو از بر بکنن. خواهش دوم ما از شما ای است که وقتی که این سلاید به خدمت شما قرار میگیره اینا رو از رو کتاب خواهد ببرین و دامنه لغات و متن و اینا رو از رو کتاب پیگیری بکنین و حتما لغات رو از رو کتاب حفظ بکنین. evaluation methodology، امو متد که شما ارزیابی میشین 20% exam از midterm exam، امتحان 20% به ایس امتحان وسط ترمی و فاینل اگزم و امتحان نهایی است که حالا ببینیم که کرونا ما مجال به این گپ میده یا خیر. منتها شما مکررن این درس ها پیگیری بکنین و کوشش کنین که یاد بگیرین. Proceedings before trial، امو اجراعات قبل از محاکمه. لطفاً کتابا خود باز کنین، من برای شما وکابلری یا امو دامنه لغات میخوانم و بعد از اون میریم به پسیج درس یا امو متن درس. در وکابلری چپتر 8 برای شما 10 دانه لغت در نظر گرفته شده که لغت اول proceedings، جریان یا عمل. proceedings، جریان یا عمل. proceedings، جریان یا عمل. trial، محاکمه. trial، محاکمه. accused person، شخص متهم شده. accused person، شخص متهم شده. detain، توقیف کردن. detain، توقیف کردن. refer، مراجعه کردن. refer، مراجعه کردن. البته یکی دیگه از معانی refer فرستادن است. وقتی شما مثلا یک متهم رو میخواین بفرستین به محکمه از واژه refer استفاده میکنین. renew، تجدید کردن. renew، تجدید کردن. detention، حبس یا توقیف. detention، حبس یا توقیف. extend، تمدید کردن. extend، تمدید کردن. consider، ملاحظه کردن. consider، ملاحظه کردن. innocent، بیگناه. innocent، بیگناه. اینا بود دامنه لغات یا امو وکابلری چپتر 8. شما خواهشم مجددنی است که خواهش میکنم از روی کتابای انگلیسی خود دامنه لغات به صورت کامل حفظ بکنید.
سلاید بعدی که در نظر گرفته شده برای از اینکه بعضی از دوستا میشه کتاب نداشته باشن، ما کوشش کردیم که عکس مو پسیجر به صورت هکس اور قرار بدیم در داخل سلاید تا عزیزا اور خط ببرند و ترجمه اور دقیق یاد بگیرند. Reading section بخش خوانش ما هست. Reading section بخش خوانش. Proceedings before trial. Proceedings before trial اجراحات قبل از محاکمه. اجراحات قبل از محاکمه. The proceedings before a trial are part of the legal process of a case. The proceedings before a trial are part of the legal process of a case. It starts from the time of arrest until trial. It starts from the time of arrest until trial. Once a suspect is arrested, he or she can be detained for up to 72 hours by the police. Once a suspect is arrested, he or she can be detained for up to 72 hours by the police. During this time, the prosecutor must get enough evidence to prove that he or she should go to a pre-trial hearing. During this time, the prosecutor must get enough evidence to prove that he or she should go to a pre-trial hearing. At hearing, the judge will decide if there is enough evidence. If there is enough evidence, the trial will be scheduled. Once enough evidence is found to refer the suspect to the court, once enough evidence is found to refer the suspect to the court, he or she is referred to the primary court. The primary court may renew the detention time for 2 months. The primary court may renew the detention time for 2 months. The Court of Appeals can also extend the detention time for another 2 months if necessary. The Court of Appeals can also extend the detention time for another 2 months if necessary. Finally, during the trial, the Supreme Court has the right to extend the detention time for another 5 months. However, if the detention time runs out before the court rules on the case, the accused should be released. During all this time, from the moment of arrest until proven guilty, the accused is considered innocent. دوستان عزیز، این تلفظ درس به صورت انگلیسی بود که خدمت شما ارائه شد. حال دقت کافی داشته باشین که متن بر شما به صورت کامل و واضح ترجمه بکنم و بعد از او شما عزیزا وقتی که کلیپ رو میشنوین و میبینین چندین دفعه شما نگاه بکنین تا ترجمه رو به صورت کامل یاد بگیرین و در کنار از او کوشش بکنین اسپل تمرین بکنین و معانی لغات رو یاد بگیرین. Reading section بخش خوانش. Reading section بخش خوانش. Proceedings before trial اجراحات قبل از محاکمه. Proceedings before trial اجراحات قبل از محاکمه. The proceedings before a trial are part of the legal process of a case. میگه اجراحات قبل از محاکمه جزئی از پروسه حقوقی یک قضیه هستند. The proceedings before a trial اجراحات قبل از محاکمه are part of the legal process of a case or the part of the legal processes of a case. میگه قسمتی از اجراعات حقوقی یک قضیه هستند. It starts from the time of arrest until trial. میگه شروع میشه از زمان بازداشت تا زمان محاکمه. It starts شروع میشه یعنی اجراعات شروع میشه from the time of arrest از زمان بازداشت until trial تا به محاکمه. Once a suspect is arrested زمانی که یک مظنون
بازداشت میشه. Once a suspect is arrested زمانی که یک مظنون بازداشت میشه he or she can be detained او مرد و یا او زن میتونه که توقیف بشه. he or she can be detained او مرد یا او زن میتونه توقیف بشه for up to 72 hours برای 72 ساعت باید پلیس توسط پلیس. During this time در جریان این ساعت during this time در جریان این زمان یا ساعت the prosecutor must get enough evidence the prosecutor must get enough evidence امو سارنوال باید پیدا بکنه شواهد کافی. the prosecutor must get enough evidence همون سارنوال باید پیدا بکنه شواهد کافی یا اسناد کافی to prove that he or she should go to a pre-trial hearing که ثابت بکنه to prove که ثابت بکنه that he or she که او مرد یا او زن should go to a pre-trial hearing بره به یک شنود قبل از محاکمه یعنی یک جلسه استماعیه قبل از محاکمه. at hearing در این جلسه استماعیه یا جلسه شنود the judge قاضی will decide تصمیم میگیره if there is enough evidence که آیا همو اسناد کافی یا مدارک کافی وجود داره. if there is enough evidence اگر اسناد کافی وجود داشت the trial محاکمه will be scheduled تقسیم بندی خواهد شد. if there is enough evidence اگر شواهد و اسناد کافی وجود داشت the trial محاکمه will be scheduled زمان بندی میشه که چی وقت محاکمه صورت بگیره. once enough evidence is found to refer the suspect to the court once زمانی که enough evidence مدارک کافی is found پیدا شد to refer the suspect to the court که متهم به محکمه فرستاده بشه he or she is referred to the primary court he or she is referred to the primary court او مرد یا زن فرستاده خواهد شد به محکمه ابتدایی. he or she is referred to the primary court او مرد یا زن فرستاده خواهد شد به محکمه ابتدایی. the primary court may renew the detention time for 2 months محکمه ابتدایی میتونه تجدید بکنه توقیف حضور برای 2 ماه. the primary court may renew the detention time for 2 months محکمه ابتدایی میتونه تجدید بکنه توقیف او برای 2 ماه. The Court of Appeals can also extend the detention time for another 2 months if necessary. The Court of Appeals محکمه استیناف The Court of Appeals محکمه استیناف can also extend the detention time for another 2 months if necessary. میتونه تمدید بکنه تایم توقیفه detention time تایم توقیفه for another 2 months if necessary برای 2 ماه دیگه اگر ضرورت باشه. finally بالاخره during the trial در جریان محاکمه the Supreme Court محکمه عالی یا استر محکمه has the right ای حق داره to extend the detention time که تمدید بکنه تایم توقیفه for another 5 months برای 5 ماه دیگه. finally بالاخره during the trial در جریان محاکمه the Supreme Court has the right ای حق داره to extend the detention time که تمدید بکنه تایم توقیفه for another 5 months برای 5 ماه دیگه. however اگرچه if the detention time runs out before the court rules on the case اگر تایم توقیف تمام شد
قبل از قواعد محکمه به روی مو قضیه the accused should be released متهم باید آزاد بشه. During all this time در جریان تمام این مدت during all this time در جریان تمام این مدت from the moment of arrest از زمان بازداشت from the moment of arrest از زمان بازداشت until proven guilty تا زمانی که اثبات میشه گناهکاری فرد until proven guilty تا زمانی که اثبات میشه گناهکاری همون فرد The accused is considered innocent فرد بازداشت شده بیگناه محسوب میشه. The accused is considered innocent اما فرد بازداشت شده یا متهم بیگناه ثابت میشه. یعنی باید توسط محکمه گناهی از او تثبیت بشه که بعد از او ما برای از او عنوان مجرم بدیم. در غیر از او صورت او بیگناه هست. دوستان عزیز این درس ما شما 2 پاراگراف هست که من متن کتاب تصویری عکس گرفتم و خدمت شما عزیزا به این جور نشر کردم و ترجمه را ارائه شد. 10 تا لغت داره، لغت ها از او کوشش بکنین حفظ بکنین و همچنان یک گرامری هم دوستا داره. در اینجا مدل اکسلری وربز یا امو افعال کمکی برای شما به کتاب آمده که یکی کنه، یکی میه، یکی شده و یکی مسته. افعال کمکی کتاب شما طوری که تعریف کرده میگیم افعال کمکی یا مدل auxiliary verbs provide meaning for the main verb مفهوم یا معنا برای فعل اصلی کامل میکنن. For example ability, possibility, permission, obligation and advice. میگیم I can work hard من میتوانم سخت کار کنم. I can work hard من میتوانم سخت کار کنم. در اینجا can به عنوان یک فعل کمکی آمده. پس اگر تعریف مدل auxiliary verb نیاز باشه شما چی میگین؟ افعال کمکی عبارت از افعالی می باشن که برای فعل اصلی مفهوم یا معنا کامل میکنن. تعداد نازیاد هست و به عنوان فعل کمکی در جملات استفاده میشن که به کتاب شما آمده میتونیم کار بکنین. همچنان در صفحه 55 کتاب شما اسپلینگ اکسرسایز هست میشه که شما اسپلای کتاب کار بکنین و یک درس یک اکتیویتی مهمتری که هست که شما باید دور کار بکنیم در صفحه 56 کتاب conversational activities آمده که من خواهش میکنم اینا رو پیش خود خوب بخوانین و کوشش کنیم که ترجمه بکنیم. در روی کتاب آمده student fan و student 2 که شما نیاز نیه این کار بکنین، فقط کوشش کنین که محاوره به پیش خود کار بکنین. من نمیفهمم که ما و شما زمان داریم، فقط 2 دقیقه دیگه زمان داریم. درس شما به همین صورت چون جلسه اول است میخوایم که تشریح بیشتری بدم، به همین صورت درس شما به صورت آنلاین برگزاری میشه و ترجمه میشه. کوشش کنین که هم بگیر پیگیری بکنیم و خود از کرونا عزیزان مواظبت بکنیم. جلسه اول ما شما که چپتر 8 کتاب از کتاب لیگل انگلیش بود تمام شد. تا جلسه دوم خدا نگهدار.